در نشست علمی بزرگ مرجع جهان تشیع، آیت الله العظمی سید صادق حسین شیرازی دامازلو که روزانه با حضور علما، فضلا و عموم مؤمنان در بیت معظم الله در شهر مقدس قم برگزار می شود، یکی از سالهایی که چهارشنبه 25 محرم 1444 از معظم الله پرسیده شد، درباره کیفیت قرائت زیارت عاشورا بود. پاسخ آیت الله العظمی شیرازی را با هم ببینیم و بشنویم. این زیارت عاشورا اونی که روایت حضرت باقر صلوات الله علیه هست، از خدای عز و جل نقل شده، اون همین زیارت یک تو مفاتیح و اینجاها داره. فقط در ظاهرن رساله مرحوم میرزای شیرازی بزرگ و شاید نقل آش عبدالکریم حائری ایوان که از شاگردای ایشون بوده نقل شده قبل از زیارت عاشورا، زیارت امیرالمؤمنین صلوات الله علیه خونده بشه. نختو تمام زیارت ها، تمام زیارت های امیرالمؤمنین علیه السلام نداره نماز. اینی که من دیدم اون منقول از میرزای شیرازی تعیین نشده زیارت ششم حضرت، شاید تعیین به خاطر اینکه اون زیارت ششم نماز داره. لذا گفتن کسی وقت این به خاطر اینه که در دعای علقمه که بعد از زیارت عاشوراست توش سلام به امیر المؤمنین هست و بعدش سلام به امام حسین علیهم الصلاة والسلام. لذا گفتن که خوب است، اولاست. ندیدم هم کسی ادعای استحباب خاص کرده باشه. گفتن خوب است ابتدا قبل زیارت عاشورا انسان یه زیارت امیر المؤمنین کنه صلوات الله علیه. در نشست علمی چهارشنبه 25 محرم همچنین سوال‌های مختلف دیگری درباره شمول یک یا دو نماز برای زیارت عاشورا، پیرامون اصحاب اجماع، پیرامون مشایخ ثقات، ابن ابی عمیر، بزنتی و صفوان، مشروعیت نماز قفیله، به چه کسی سید گفته می شود، تعلق خمس به سید غیر مؤمن و وجه تغییر تعبیر در آیه های قرآن کریم به اینکه کلمه گاهی معرفه و گاهی نکره استعمال شده پرسیده شد که آیت الله العظمی شیرازی دامازلو به یکایک سوال ها با سعی صدر پاسخ دادند. لازم به ذکر است که سلسله نشست‌های علمی بزرگ مرجع جهان تشیع، آیت الله العظمی سید صادق حسین شیرازی دامازلو به صورت روزانه در بیت معظم الله در شهر مقدس قم، خیابان انقلاب، کوچه شش، رأس ساعت 12:15 به وقت محلی برگزار می شود و شما می توانید به صورت مستقیم از شبکه امام حسین علیه السلام بیننده نشست علمی باشید.